درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان من در چنل راز. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، حالی خوب، لبی خندون و دلی شاد داشته باشی. اگه برای اولین بار صدای منو میشنوی و وارد چنل راز شدی، باید بگم که توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تمام تلاشم اینه که از لابلای غزلهای حافظ پیامی به گوشت برسونم که چاره‌گشای چالش‌های روزمره من و تو باشه. و همین برات آرزوی آرامش دارم. چند ثانیه سکوت میکنم تا پس ذهنت بتونی تمرکز کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر آماده ای بشنویم غزل 428 از لسان غیب حافظ شیرازی تا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. میگه نهادم عقل را ره توشه از می، ز شهر هستیش کردم روانه. حافظ میگه یه جایی توی مسیر زندگی دیگه تصمیم گرفتم که دیگه فقط با عقلم نخوام مسیر رو ادامه بدم، یعنی دیگه فقط دو تا چهار تا نکنم. اون جایی که دیگه حافظ مثل این که بازی رو یاد گرفته بوده. میگه برای عقلم یک توشه از می برداشتم و بهش یاد دادم که ببین آقای عقل، شما یه محبت کن دیگه، از این به بعد همه چیز رو دو تا چهار تا حساب نکن. یه طعم و یک چاشنی از شور و عشق هم کنار ماجرا بذار و فقط حساب کتابت روی منطق خالی نباشه. بعد خیلی قشنگ داره میگه بعد از این که این تصمیمو گرفتم، این ره توشه دیگه، میگه چی؟ میگه نهادم عقل را ره توشه از می، میگه این می رو چسبوندم به عقل خودم، ز شهر هستیش کردم روانه. گفتم خب حالا این دیگه مسیر و اینم دیگه زندگی، برو ببینم چی کار میکنی. فرستادمش از شهر بیرون، چون فهمیدم تا وقتی که عقل همیشه حسابگر باشه و اون سکان زندگی سر وقت این عقل خالی بخواد باشه، هیچ چیزی به اون سمت و سوی عشق و حال خوب نمیره. گاهی باید عقل رو بذاری کنار، یه ذره مستی و دلدادگی کنی تا بفهمی زندگی فقط محاسبه و ترس از اشتباه نیست. نگار می فروشم اشوه‌ای داد، که ایمن گشتم از مکر زمونه. میگه دلبرم، معشوقم، دل دادم، اونی که انگار خودش شراب عشقو میفروشه، یه ناز و نگاه خاصی بهم کرد. همون یه لحظه یه رفتار کوچیکش، یه نظرش باعث شد که حس کنم هیچ چیز دیگه ای توی دنیا خطرناک نیست. انگار با همون اشوه یه حس امنیت عجیبی بهم داد. دیگه نه دغدغه روزگار برام مهمه، نه فریب بازی دنیا. اون لحظه فقط یه چیز تو ذهنمه، وقتی عشق هست دیگه ترسی از مکر زمونه ندارم. یه ناز از اون میتونه 100 تا نقشه مکر دنیا رو بخواد به هم بریزه. موقعی که عشق تو قلبت جوونه میزنه، اون موقعی که دلت قلیویلی میره برای اون حس هیجان، میگه اون موقع است که دیگه تو خدا رو بنده نیستی، دیگه همه چیز انگار به سمت توه، انگار سکان زندگی تو مسیر موفقیت برای تو داره هدایت میشه. نبندی زان میان طرفی کمروار، اگر خود را ببینی در میانه. نبندی زان میان طرفی کمروار، اگر خود را ببینی در میانه. حافظ میگه تا وقتی که چشم و دلت به خودته، تا وقتی که فکر کنی دنیا حول محور تو داره میچرخه و پی به
بزرگی این زمونه نبری، تا وقتی که وسط همه چیز فقط توجهت به خودت باشه، هیچ وقت نمیتونی مثل اون کمربند دور معشوق بپیچی و بهش نزدیک بشی. وقتی هنوز من برات مهمه، دیدی یه سری افراد هی منم میکنم، من اینجوری کردم، من میگه تا موقعی که این منه هست، غرورت هست، حساب کتابت هست و ترس باختن داری و هی داری حساب کتاب میکنی، چه عشقی، چه دنیایی، چه شعوری، چه آگاهی، چه بینشی، چه دانشی؟ این که همه شد منم. که میگه عشق جایی که باید خودتو فراموش کنی، باید رو خودت خط بکشی، محو اون بشی تا بتونی لمسش کنی. اونجا خودبینی مثل دیوار بین تو و معشوقته. فقط وقتی این دیوار فرو میریزه، این دیوار خراب میشه، یعنی موقعی میتونی به وصال برسی که رو خودت خط بکشی. که بندد طرف وصل از حسن شاهی، که با خود عشق بازد جاودانه. کسی که خودشو دوست داره، گفتیم دیگه، میگه فکر میکنه خودش مرکز دنیاست، هیچ وقت نمیتونه به اون عشق واقعی و زیبا دست پیدا کنه. وقتی هنوز گرفتار خودشیفتگی و غرور خودتی، نمیتونی با کسی یا چیزی که واقعا ارزشمنده و شاهانه است وصل بشی. یه کمی تفکر کنیم ببینیم پشت این بیت چی داره به امروز من و تو میگه. عشق واقعی نیاز داره که با دل و جونت باشه و موقع اتفاق میفته که خودتو فراموش کنی، و یعنی این خودمحوری مثل یک مانع جلو راه وصال میمونه و دست پیدا نمی کنی به اون آگاهی اصلی. بده کشتی می تا خوش برانیم، از این دریای ناپیدا کرانه. حافظ میگه بیا یه کشتی شراب بیاریم تا با هم سوار بشیم و از این دریای مبهم و پر رمز و راز زندگی عبور کنیم. انگار برای ادامه مسیر به یک دیوونگی، به یک مستی نیازه، به یک نگاه نیاز داریم. همیشه گفتیم زمانی که صحبت از شراب و می میشه، فارغ از اون معنی دنیوی که داره، یک نگاه عارفانه هم همیشه پس ذهن ما هست. و همونجوری هم که تو بیت‌های قبلی گفتیم، زندگی کردن یک بازیه، باید بازی رو بلد باشی، خیلی نباید خودتو درگیر این ماجرا و حساب کتابا بکنی. یه دیوونگی چاشنی کار داشته باش. شما دریای وجود ما پر از پیچیدگی و ناشناختگی و هیچ کس نمیدونه ساحل کجاست. واقعا کی میدونه داستان بازی چیه، داستان زندگی چیه، قیامت چیه، زندگی چیه؟ میگه اما با یه ذره شادی و حال خوب و طعم زندگی، اینجا گفتن میگه حافظ به اون پختگی رسیده، بازی رو یاد گرفته، قانون رو یاد گرفته. میگه با یه کمی شادی، با یه کمی حال خوب، با یه کمی دیوونگی میشه این مسیر نامعلوم و این داستان زندگی رو راحت‌تر و لذت بخشتر طی کرد. گاهی لازمه دست از محاسبه و این سختگیری‌ها و این خواسته ها و این نیازهای دلمون برداریم و رها بشیم و با دل و حال خوب زندگی رو تجربه کنیم. بریم سراغ پیام این غزل 428. همیشه اینو گفتیم که تاریخچه خیلی مهمه توی غزل‌های حافظ. توی تعبیر و تفسیری که می‌خوایم اینجا با هم دیگه داشته باشیم، به تاریخچه رجوع می‌کنیم، چون گفتیم حافظ در شرایطی زندگی می‌کرده که کمتر شاعر دیگه‌ای در زمانه خودش اون مسائل رو داشته. حافظ در تبعید بوده، منتظر پاسخ مثبت برای برگشت بوده و شرایط چندین و چند بار براش طوری رقم خورده که با چند وجهی بودن شعر و سروده. و این موضوعی هستش که من و تو میتونیم بیایم اینجا تفعول بزنیم به دیوان حافظ. ابتدا رو جوری شروع میکنه، اواسط داستان عوض میشه و در
انتها و در بیت آخر میبینید داستان اصلا چیز دیگه ای شد. برای همینه که حتی توی یک مصرع میتونی پیامی رو پیدا کنی که کمتر شاعر عزیز دیگه ای تونسته باشه انقدر چند وجهی و کامل موردی رو به من و تو گوش زد کنه. غزل 428 حافظ یکی از غزل‌های عارفانه است که خیلی در عین حال سنگینه و همیشه میتونه مورد بحث قرار بگیره. فرقی هم نمیکنه با چه طرز فکری یا روشی بهش نگاه کنیم. این غزل وقتی سروده شده که شاعر به یک پختگی کامل رسیده بوده. مثل بقیه غزل‌های حافظ حرفش درباره بادرنوشی و رها کردن عقل و منطق خشک دنیاست. حافظ صبحگاه وقتی هنوز خماری شب قباش بوده میاد و همراه با صدایی خاص از نجوای دلش این غزلو در حال و هوای عرفانی می سرایه. و اما پیام این غزل میگه که نیتی در سر داری و میخوای یه کار تازه‌ای رو شروع کنی. فکر میکنی با شروع و انجام دادن این نیت و این هدف به آرامش میرسی. خیلی موقع پیش اومده دیگه سودای انجام دادن کاری رو داری، حرفه‌ای رو داری، مهاجرتی رو داری، کتاب خوندنی رو داری، از همه چی جالبتر و قابل لمس‌تر سودای خرید چیزی رو داری. دوست داری چیزی رو به دست بیاری، براش پول بدی و اون بیاد و فکر میکنی که دیگه با اومدنش همه چی کامل میشه. اون قرارداد امضا بشه، اون خونه خرید بشه، اون ماشین عوض بشه، اون فرصت شغلی به دست بیار و با خود میگی دیگه اون موقع است که دیگه میرسم به اون ساحل آرامش. پیام میخواد اینو بهت بگه که آره درسته میتونه برات آرامش بیاره، اما بدون که کار و زندگی و تمام ماجراها فقط بهونه‌ای هستن برای بودن. اگه میخوای به اون کمال، اون آرامش اصلی برسی، روح خودتو بزرگ کن و خودتو تو دام این اسباب بازی‌های دنیا ننداز. وجود آدم یک معمای پیچیده است که هیچ کس اون راز واقعی رو نمیدونه و فقط کسی از این امتحان سربلند بیرون میاد که به خدای خودش توکل کرده باشه. به خدای خودش توکل کرده باشه یک جمله است، ولی اگر مهمون من بودی تو این کانال میدونی که یک سبک زندگیه. با خدا بودن یعنی با خود در آرامش و صلح بودن، یعنی پذیرش خود، یعنی بدونی که دنیا خیلی هم جدی نیست. اگر این نیت رو با دقت و شور و مشورت چیزی که در سر داری و انجام بدی خیلی خوب و پسندیده است. با عقل و خردت و تجربه آگاهانه جلو برو تا موفقیت رو ببینی و لمسش کنی. اگه بدون آگاهی و بصیرت پیش بری خطر زیادی تو کمینه. خطر زیاد اینجوری نیستش که مثلا یه حیوان درنده تو مسیر زندگیت بخواد بیاد و بهت حمله کنه. خیلی از مواقع اون خطرات فکریه. خیلی از مواقع من و تو خودمون تو چاله چوله فکری میندازیم، تو تله انتظار گیر میکنیم. همین که تو بلد نباشی در لحظه زندگی کنی، همین که تو تمام گیر و گور زندگیت توی پس افکارت باشه، ترس از آینده، ترس از اتفاقاتی که هنوز رخ نداده، این خودش نوعی توهمه. و این آگاهی که توی زندگی بیاد، اینی که تو بدونی تو لحظه باید زندگی کنی، عین نور امیدیه که میتابه روی تمام ترسات. و چنین چیزی و پیام امروز درش نهفته است و از تو میخواد. آگاهی، آگاه شدن، آگاه زیستن، بهوش بودن، هوشیاری. پس پیام ازت میخواد که فکرهای پریشون نکن، چون فقط یک وظیفه داری. اونم اینه که باید با تمام حواست تمرکز کنی روی هدفت. یادت باشه مسیر زندگی پر از پیچ و خم و رازهای پنهونه، ولی نترس. وقتی دلت رو باز کنی، گاردت در برابر تغییرات بسته نباشه،
و توکل کنی حتی توی سخت‌ترین دریا هم میتونی سالم به ساحل برسی. رها کن اون خودشیفتگی و غرور و دل روح خودتو بزرگ کن و با هوش و تلاش جلو برو. این بود پیام امروز از غزل 428 حافظ شیرازی. امیدوارم که همیشه بتونی توی مسیر باشی، همواره بتونی خودتو به روز نگه داری و هوشیار زندگی کنی. من ز صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.